سلام، من غزالم. بعد از مدت‌ها برگشتم با یه ویدیوی دیگه. امروز می‌خوایم با هم یه کیک باقلوای خیلی خوشمزه درست کنیم که هم میتونید برای مهمونیاتون، هم برای نظری یا هر چیزی که دوست دارید درستش کنید و ازش لذت ببرید. بریم که درستش کنیم. خب برای کیکمون تخم مرغ‌ها رو طبق روال همه کیک‌ها اول تخم مرغ و شکر و وانیل رو باید با هم دیگه هم بزنیم. خب من حالا تخم مرغ‌ها رو به اضافه شکر و وانیل، میزان همه موادم توی کپشن براتون می‌نویسم، اونجا میتونین که همه رو با دقت بخونین. خب حالا این ترکیب رو 6 دقیقه با دور تند همزن هم میزنیم. خب حالا حتما وسط کارتون یکی دو بار دورگیری بکنین که بعداً تخم مرغتون مثلا هم نخورده و اینه باقی نمونه که بخواد بوی زخم بده. من دوباره میذارم ادامه هم زدن رو انجام بدم. بعد از 6 دقیقه دیگه مایه کیکمون کاملا کرم رنگ و کشدار شده و همینطور حجیم. حالا میریم بقیه مواد رو بهش اضافه کنیم. من یه مقدار اینجا ماست دارم که میزان مواد رو هم به پیمانه هم به گرم توی کپشن براتون مینویسم. خب ماست رو بهش اضافه میکنیم. بعد از این 6 دقیقه که کامل هم خورد ماست رو اضافه میکنم بهش. ماستتونم حتما سعی کنید که شیرین باشه، ترجیحاً هم آب نداشته باشه و همینطور روغن مایه و حدوداً یه قاشق زعفرون دم کرده. 67 گرم شیره که حالا بهش اضافه میکنم. اینجا ریختن پودر هل سلیقه‌ای میتونید اصلا حذفش کنین، ولی من خب یه مقدار حدوداً یک دوم پیمانه، یک دوم قاشق چایخوری پودر هل بهش اضافه میکنم پیمانه. حالا در حد مخلوط شدن دوباره با دور کند هم زنین، دفعه هم میزنیم تا همین حد که اینا با هم در حد مخلوط شدن ترکیب بشن کافیه. خب حالا الان سریع همزن رو باز میکنم. من از اینجا به بعد دیگه با ویسک یا همزن دستی هم میزنیم. حالا من اینجا مقدار آردی که دارم و با بیکینگ پودر اینا رو 2 بار الک کنید. من یه بار الک کردم، یه بار دیگه دوباره روی خود مواد الک میکنم. بیکینگ پودرتون رو با آردتون ترکیب بکنید حتما که همزمان با هم الک بشن. هی کم کم الک کنین و اینطوری فولد کنین که پف کیکمون هم نخوابه. خب آرد رو توی 2-3 مرحله همیشه الک کنین که قشنگ هوادهی بشه به کیکتون و کاملا هم ترکیب بشه با مایه کیک دیگه، چون گلوله گلوله باقی میمونه بعدن ظاهر خوشایندی نداره دیگه. حالا که دیگه اینجا همه آردمون با مواد ترکیب شد دیگه بیشتر از این هم نمیزنیم چون پف کیک میخوابه. خب حالا الان من سینی فرم اندازش 30 در 40 که من با روغن جدا کننده که حالا بعداً بهتون
توی ویدیو کاملا توضیح میدم چجوری درستش کنیم. من با اون چرب کردم. مایه کیکم رو میخوام انتقال بدم به سینی فرن. حالا من با سینی 30/40 دارم درست میکنم. یه مقداری ارتفاعش کمتر میشه، ولی اگه میخواین ارتفاع بیشتر داشته باشین توی 25/35 هم میتونین درستش کنین. خب حالا آروم آروم، چون مایه کیکمون یه مقدار حجمش زیاده، اگر حین ریختن توی سینی دیدین که یه جاهایی هم یه مقدار آرد هم نخورده باقی مونده، همونجا ترکیبش کنین، هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. حالا قشنگ پخشش کنی یک نواخت توی سینی فرتون. دیگه اصلا نیازی هم نیستش که حتما ضربه بزنین به سطح کار و اینا، اصلا همچین چیزی نیاز نیست. حالا یا با همون لیسکتون که دارین پخشش میکنین، به این صورت یه مقدار یک نواخت سعی کنید پخشش کنید، یا با سیخ چوبی که یک نواخت پف کنه کیکتون. در همین حد کافیه. حالا روشو با هر چی که دوست دارین میتونین تزیین کنین، یا اینکه اصلا کلا همینطوری ساده بزنینش داخل فر. بعدن میتونید روش پودر نارگیل یا هر چیزی که دوست دارین بریزین. من یه مقدار خلال بادوم میریزم روش. فقط من یه توضیحی بدم راجع به این کیک. بچه‌ها کیکمون کیک شربتیه. اول من الان فرو روی دمای 180 درجه از قبل گرمش کردم. حالا که مایه کیکمون آماده شده، سینی رو میذاریم داخل فر به مدت حدوداً 40 تا 50 دقیقه. وسطش چک کنید ببینید، اگر که چون دمای فرا متفاوته، بعد که کاملا آماده شد و از فر آوردینش بیرون، باید اجازه بدین کامل سرد بشه. و بعد حالا الان بعد از اینکه اینو بذارم توی فر، میرم شهدش رو درست میکنم که هم شهد باید سرد باشه. این نکته مهمی که توی این کیک هست اینه که هم کیک باید کاملا سرد باشه، هم شهدتون باید کاملا سرد باشه که کیکتون بعدا حالت خمیری نگیره. خب من اینو ببرم بذارم داخل فر. میذاریم داخل فرتون رو حتما از قبل 10 دقیقه یک رو گرمش کنید. خب رفت برای حدوداً 40 تا 50 دقیقه. خب بچه تا کیکمون داخل فره، من شهدش هم آماده میکنم. شکر، آب، گلاب، زعفران، زعفرانتون رو غلیظ هم بکنین، چون هم برای خود کیک هم برای شهدش نیاز داریم. و من الان از پودر هل دارم استفاده میکنم. شما میتونین 2-3 تا هل رو بشکونین داخلش بریزین. و خب حالا من زیرش رو زیاد کردم که آب جوش بیاد. همینطوری هم میزنم که شکرش حل بشه. از لحظه‌ای هم که شروع میکنه به جوشیدن، اجازه بدیم با شعله خیلی ملایم یه 10 دقیقه بجوشه که یه مقدار قوام بیاد، خیلی شل نباشه. فقط بچه‌ها دمای فرتون رو حواستون باشه بهش. وقت ممکنه که دمای فرتون خیلی بیشتر از حالت استاندارد باشه، نیم ساعته هم کیکتون حاضر بشه. وسطاش حواستون باشه که یه وقت از کنارها نسوزه یا یهو ته نگیره. خب بچه ها الان هم کیکمون هم شهدمون کاملا سرد شده. الان که برشش میزنم، با یه چاقوی تیز برش بزنین که بافت کیکتون رو خراب نکنه. حالا همه جای کیک رو با شهد میپوشونیم. خب
برای تزیینشم من از پودر نارگیل، یه مقدار پودر پسته، یکم از برگ گل محمدی استفاده میکنم. خب بچه‌ها کیک باقلوامون آماده شد. فقط چون این کیک شربتیه حتما اجازه بدین که بعد از ریختن شهد 1-2 ساعت به خورد کیک بره، بعد سروش کنید. امیدوارم که درستش کنید، کنار عزیزانتون ازش لذت ببرید. حتما لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اگر سوالی هم داشتین تو کامنت ها بپرسین، حتما اول جواب میدم. تا آموزش دیگه، فعلا خدافظ.